شما، خوشحالم که با مایید. امشب با بحث خیانت در یک رابطه عاطفی با شما هستم. اجازه بدید قبل از توضیح بیشتر، امشب میخوام یه سلام مخصوص، یه درود مخصوص و یک تشکر ویژه رو از اونهایی که در فیسبوک این دو سه روز اخیر به 13 سوال مربوط به این برنامه صبورانه پاسخ دادن و در نظرسنجی هم در وبلاگ شرکت کردن، از تک تک شما عزیزان داشته باشم این تشکر ویژه رو. از همتون ممنونم و سپاسگزارم همواره با این برنامه و با من و آرش بمونید. اما بحث خیانت به خاطر طبیعت خاصی که داره از اون دسته موضوعاتی هستش که بسیار جنجال برانگیزه و حساس. اما همین اول برنامه میخوام بهتون بگم که من اینجا نایستادم که بگم خیانت کردن خوبه یا بده. ارزش گذاری وجود نداره تو این برنامه. نمیخوام با این بحث به این نکته برسیم که مثلا باید یه فرد خیانتکار رو درک بکنیم یا باید یه فرد خیانتکار رو به مجازات برسونیم. قصدم اصلا این نیست که عمل کسی رو توجیه بکنم یا شما رو بگم باید این عمل رو توجیه بکنید، و فقط بحث امشب ما روی نگاه شما عزیزان هست به معنی خیانت. بحث امشب اینه که همین الان، همین لحظه که دارید منو میبینید و این برنامه شروع شده، فکر کنید که اگه یه روزی همسر یا شریک عشقی شما متوجه بشین که بهتون خیانت کرده، به همین راحتی احتمالاً چه واکنشی انجام میدید؟ میدونم برای بعضی از شماها پیش آمده. این سوال ساده‌ای نیستش که از یک آدم بشه کرد و پرسید، برمیگرده مستقیم به حریم خصوصی فرد. اما از اونجایی که بر اساس تحقیقات و پژوهش‌های روانشناسی و جامعه شناسی مخصوصا تو ایران خیانت رابطه نزدیکی داره با مسئله قوانین طلاق و معضلاتش و همطور معضلات اجتماعی که مثلا مثل آمار بالایی فکر کنید همسرکشی یا خودکشی و یه چیزای نظیر این داره، خودش یه پدیده میشه که در خور تأمله و باید بهش رسیدگی کرد و باید اون رو بررسی و تحلیل کرد. طی برنامه با یک روانشناس هم صحبت میکنیم که دیدگاه خاص خودش رو داره، یک دیدگاه کارشناسی داره در برنامه. راستی میخواین صحبت بکنین در مورد موضوع برنامه در مورد خیانت، قلم و کاغذ همراهتون باشه. الان ماندانا خانم تدیون اینجاست تا بگه از چه راههایی میتونید با برنامه و موضوع امشب خیلی سریع ارتباط برقرار کنید. خیانت. خب مانی جان اوضاع چطوره؟ میدونم خیلی شلوغی. آره من فقط توی فیسبوک صفحه فیسبوک تو فکر کنم گم شدم کلی، انقدر رفتم و گشتم، خیلی نظرها زیاد بوده. امروز فکر می‌کنم به جای اینکه بخوایم یکی یکی به نظرها بپردازیم بیشتر به کل می‌پردازیم که مثلا نظر اکثریت چی بوده و سوالایی که پرسیده بودی توی فیسبوکت چند تا اونایی که خیلی بیشتر هم مهم‌تر بوده و هم بیشتر نظر دادن، یکیش دلایل خیانت چیه، یکی واکنش نسبت به خیانت چیه و یکی دیگه اینکه چرا خیانت زنان تو مثلا بعضی جامعه ها مثلا جهان سوم خیلی بدتر به نظر میرسه یا نگاه بدتری دارن بهش. به اینها میپردازیم. البته هنوز هم فرصت هست اگه میخواین تماس بگیرین از راه های مختلف نظر خودتون رو در رابطه با این سوال ها به ما بگین. یکی از این راه ها وبلاگ برنامه هستش با آدرس روی خط blogspot.com. ایمیل برنامه ما هست به ایمیل روی خط @voanews.com و البته فیسبوک ما که خیلی فعال بوده توی بحث امروز که صفحه فیسبوک ما صدای شما خط مورب روی خط هست. در ضمن اگه میخواین شماره تلفنتون رو به ما بدین که ما با شما تماس بگیریم، میتونه از مسنجرهای یاهو و جیمیل آنلاین بشین و اونجا شماره تلفن خودتون رو برای ما بفرستید. آیدی یاهو مسنجر ما هست روی خط voa@yahoo.com و جیمیل ما روی خط pnn@gmail.com که از الان روشن هست و میتونین آنلاین بشین و اونجا شماره تون رو به ما بدین. ما اینجا میبینیم دیگه. بله خیلی زود بله. زودی فکر کنین به مسئله خیانت و عکس العمل احتمالیتون اگه باهاش مواجه بشین از طرف همسر یا یه شریک عشقی، تلفن رو بردارین و به این شماره که الان اعلام میشه زنگ بزنین، بیاین روی خط و نظرتون رو بدید. مرسی. تماس بگیرید روی خط @voanews.com و روی خط blogspot.com دو راه دیگر تماس با برنامه ماست.
شما عزیزان سعی میکنید تماس بگیرید با برنامه. اجازه بدید دیدگاه و نظر چند نفر رو بشنویم با هم در گزارش پیش رو. خیانت، خط قرمزی که نباید از آن گذشت یا اشتباهی قابل بخشش. نگاه ها به مسئله خیانت خیلی متنوع است. بعضی معتقدند خیانت یک خط قرمز است و اگر از آن بگذری رابطه تمام شده است. آنها میگویند خیانت نکردن از اصول مهم یک رابطه سالم و امن است. من هیچ وقت سوال و جواب نمی کنم که کجا، چی، دیر، زود. من یعنی بنا رو اطمینان 100% میذارم تو رابطه‌ام. مگه اینکه خلافش ثابت بشه و برای من این مسئله قشنگ خط قرمز، یعنی بعد از اون فکر میکنم که احساسم رو به طرف از دست بدم، برای که خیلی مهمه که دو طرف احساس مسئولیت کنن. اگه سر یه همچین چیزی که به نظر من اونقدر چیز مهمی نیست نسبت به مسئله خیلی بزرگتر تو زندگی، تو اون زمینه نتونه جلوی خودشو بگیره، تو مسئله مهمتر هیچ انتظاری نمیتونی ازش داشته باشی. کسانی هم هستند که خیانت را کاملا سیاه و سفید نمیبینند. میگویند زندگی پیچیده است و آدم‌ها در شرایط متفاوتی قرار میگیرند و گاهی بسته به شرایط و موقعیت خیانت میتواند اشتباهی باشد قابل بخشش. مثلا یه زن و شوهری که مثلا 20 سال با همن، بچه دارن، یه زندگی رو با هم تشکیل دادن، من مثلا درست نمیبینم که حالا یکیشون رفته خیانت کرده، اگه طرف واقعا پشیمون باشه بخواد رابطهش کار بکنه، اون طرف مقابلم باید یه شانس رو بده که ببخشه. به نظر من اون رابطه ارزشش خیلی بیشتر از اینه که به خاطر یه خطایی یه نفر بخواد دادم اون همه سالها رو چشم‌پوشی بکنه که حالا بگیم مثلا یه همچین اتفاقی افتاده. اما همه حاضر به بخشش نیستند. خیلی ها میگویند خیانت باعث می شود اعتماد برای همیشه از بین برود و آن رابطه دیگر قابل ترمیم نیست. آدم باید تکلیفش رو اول با خودش مشخص بکنه. میخواد یه رابطه امن یا نمیخواد؟ اگر که میخواد، خب سهم خودش رو باید بذاره اول. باید همونقدر امنیت بدی که امنیت میخوای. اگر امنیت دلمون بخواد، هیچ جای بر خیانت باقی نمیمونه. خوبه که زور نزنیم، هی براش جا با نکنیم. دلیلای موجه نتراشیم. میخوای بری؟ برو. شرایط زندگی و تجربیات شخصی نقش مهمی در موضع‌گیری افراد نسبت به این مسئله دارد. همین باعث می شود که در طول زمان و با تغییر شرایط نظراتشان هم تغییر کند. گزارشی از صدای آمریکا، واشنگتن. بله، منتظر نظرات شما به طور مستقیم هم هستیم. 202-692-43-76 تلفن تماس مستقیم هست که امیدوارم یادداشت کرده باشید. 202-692-43-76 کد آمریکا 1. اما بخش وبلاگ ها و موضوع خیانت. وبلاگ امشب نامش هست زندگی پلوانه ای و مطلب بهترین دلیل برای خیانت زن و شوهر به هم چیست رو انتخاب کردیم. از اون وبلاگ نویس میگه این فقط نظر شخصی منه و قطعا نمیتونه یک نظر کارشناسی یا قطعا درست باشه. خب این رو یه توضیح میده و بعد میگه کلن خیانت از نظر رفتن یکی از طرفین و گرایش او به جنس مخالف در خارج محیط خانواده نمیتونه به سادگی در یک خانواده که اصول اخلاقی و دینی خوبی داره و هر یک از طرفین آموزه‌های دینی صحیحی رو با خود همراه آوردن رخ بده. اما فراموش نکنیم حتی انسان‌های مؤمنی هم بودن که بنا به شرایط غیر قابل تحمل و خیلی بد دست به کارهایی زدن که با هیچ یک از اعتقادات قبلی و یا فعلی اونها سنخیت نداشته. این به میزان ایمان فرد بستگی داره، یعنی میزان ریشه‌ای که اون درخت در زمین داره. یه ریشه تن به هیچ خمودگی و شکستگی نمیده و یه ریشه هم با اندک نسیمی درخت رو از پا میندازه. همونطور که در اسلام هم روایتی هست که گفته شده بین مسلمون شدن و ایمان آوردن فاصله هست. وبلاگ نویس توضیح میده که مردها به نظرش زمینه خیلی بیشتری برای خیانت دارن. در ادامه هم دلایل خیانت رو از طرف مرد و زن یک به یک به زعم خودش بیان میکنه. تا میتونید برید و مطالعه کنید بقیه این مطلب رو. اما یه وبلاگ دیگه هم هست که در مورد خیانت بخی تحقیق میکنی، خب نمیتونی از همسرکشی و آمار که بالایی که این همسرکشی و این موزل داره بگذری. وبلاگ پرشین یا پرژین مطلبی رو پست کرده با نام پدیده رو به رشد همسرکشی در ایران که در قسمت دلایل همسرکشی از زبان یکی از بازپرسای جنایی تهران اصلی ترین دلیل همسرکشی رو خیانت عنوان کرده. یعنی بحث امشب ما.
بله، این بازپرس گفته در پرونده زنانی که مرتکب قتل همسر میشن، نخست خشونت و بدرفتاری شوهر و پس از اون هم خیانت مرد عمده ترین علت ها به شمار میره، اما در مورد خیانت همسر باید گفت برای بعضی از زنها روابط غیر اخلاقی شوهرهاشون و حتی داشتن همسر موقت یا دائم غیر قابل تصوره و به محض اطلاع از این ماجرا مشکلات خانوادگی شروع میشه و به دنبال اون جدایی و طلاق و در برخی موارد هم انتقام جویی و قتل. اما درباره مردان همسرکش هم باید گفت دلایل مختلفی وجود داره که مهمترین اونها وجود رابطه نامشروع و اطلاع از وجود مرد بیگانه در زندگی مشترک اون مرده. در ادامه مطلب اومده که البته در برخی از پرونده های قتل شاهد این بودیم که مردی پس از قتل همسرش با ادعای خیانت انگیزه خودش رو از جنایت انتقام جویی اعلام داشته، اما پس از تحقیق و بررسی های فراوان مشخص میشه که در واقع مرد، یعنی همون که متهم هستش، دچار اختلالات روانی یا اختلال هذیانی است، به نحوی که در باور خودش تصور میکرده همسرش بهش خیانت کرده. خب حالا این مطلب رو دو تا هدف داشتم انتخاب کردم ازش، یکی این که نگید چه بحثی رو انتخاب کردید بابا، و برسیم به این نکته که یه موضوعی که فکر میکنیم الان کاملا شخصیه چقدر میتونه با معضلات نگران کننده جامعه مثل همون همسرکشی، مثل خودکشی، رابطه تنگاتنگ داشته باشه، و یکی دیگه هم این که تصور واهی خیانت یه فرد به ما بعضی مواقع از خود خیانت شاید خطرناکتر باشه، و این دو موردی بود که من در واقع بهش نگاه کردم و این دوتا مطلب رو گذاشتم. اما نظرسنجی وبلاگ روی خط در مورد سوال آرش سیگارچی همکارم که از شما دیروز پرسیده بود، به نظر شما چرا منوچهر متکی برکنار شده؟ حالا سوالای شما که در نظرسنجی شرکت کردین این بوده است که 78% معتقد بودین که متکی با احمدی نژاد اختلاف داشته، 26% برکناری متکی رو خواسته رهبری دونستین، 7% باور داشتید که خود آقای متکی مایل به کنارگیری بوده، و 4% برکناری متکی رو ناتوانی اون در پیشبرد سیاست خارجی ایران میدونستید. خب از سوال دیشب که بگذاریم که همچنان توی نظرسنجی در نظرسنجی شرکت بکنید، نظرسنجی امشب برنامه که در مورد خیانت هست، بعد بگیم سوالاتمون رو گذاشتیم. دو تا سوال هست، دو تا نظرسنجی کردیم، یکی دلایل خیانته و دیگری واکنش احتمالی شما هست به خیانت همسر یا شریک عشقتون. خیلی سریع هم بگم که توییتر هم یکی از راه‌هایی هست که میتونید شما با این برنامه در تماس باشید و میتونید در این برنامه شرکت بکنید، تا اینکه ببینیم چقدر میتونیم از چه راه‌های دیگری میتوانیم با شما در تماس باشیم. اما اجازه بدید، نمیدونم هر بحثی که در برنامه های این چنینی پیش میاد، اصلا بزنین کلا بگم بنا به تجربه که حالا تو این سال ها من داشتم، هر بحثی که پیش میاد در ارتباط با مسائلی که در ایران هستش، این سوال رو در ذهن تک تک شما عزیزان پیش میاره که خب این بحث در آمریکا به چه شکلی هست، در آمریکا چگونه با این مسئله روبرو میشن، و ما سعی کردیم در برنامه روی خط داشته باشیم در واقع نگاهی رو که به مسائل متعدد ما داریم در روی خط، موضوعاتی که در مورد صحبت میکنیم، نگاهی که مثلا آمریکا، مثلا اروپا به این قضیه مردم درش دارد، با ما بمونید چون گزارش در این مورد داریم.